شکار شکارچی سپاه در قلب تهران با شلیک 5 گلوله. عصر یکشنبه رسانه‌های حکومتی در ایران خبر ترور سرهنگ پاسدار حسن صیاد خدایی را در یکی از امنیتی ترین نقاط تهران منتشر کردند، جایی که پای پیاده تنها 8 دقیقه تا ساختمان مجلس فاصله داشت، با شلیک گلوله 2 موتورسوار. مقام‌های جمهوری اسلامی اسرائیل را به انجام این ترور متهم کردند. سایت نور نیوز نزدیک به دبیر شورای عالی امنیت ملی کشتن این نیروی قدس سپاه پاسداران را عبور بدون محاسبه از خط قرمز جمهوری اسلامی خواند و رئیسی وعده انتقام داد. تردید ندارم که انتقام خون پاک این شهید بزرگوار از دست جنایتکاران حتمی است. اما حسن صیاد خدایی که بود؟ او متولد سال 1351 در شهر میانه در آذربایجان شرقی بود و از 35 سال پیش در سپاه عضویت داشت. نام مستعار خدایی شکاری بود. رسانه‌های اسرائیلی او را جانشین یگان 840 نیروی قدس سپاه پاسداران معرفی کردند که مسئول انجام عملیات‌های حذف برون‌مرزی جمهوری اسلامی است. کسی که منصور رسولی عضو یک باند قاچاق را برای ترور یک دیپلمات اسرائیلی به ترکیه فرستاد. 1 ماه پیش ایران اینترنشنال فاش کرد که موساد منصور رسولی را در ایران بازجویی کرده. منصور رسولی هاشم آباد 3 نفر رو به من گفتن، یکی تو سفارت استانبول ترکیه که اسرائیلی بود. واکنش جمهوری اسلامی به این شکست سنگین اطلاعاتی از اسرائیل انتشار ویدیویی از رسولی بود که در آن میگفت اراذل اوباش او را رو بودند، نه عوامل موساد. چندی پیش مورد ربایش یکی از تیم‌های زورگیر قرار گرفتم. جمهوری اسلامی چند روز بعد مدعی شد که اراذل اوباشی که رسولی را به گروگان گرفتند دستگیر شدند. اما دیروز در لابلای خبرهای ترور صیاد خدایی خبرگزاری فارس از دستگیری شبکه‌ای از اراذل اوباش مرتبط با اسرائیل خبر داد. خبری که به نوعی تایید عملیات موساد در ایران و بازجویی از رسولی داخل مرزهای جمهوری اسلامی بود. فردی که قرار بود شکارچی شکاری باشد، تومه موساد برای شکار خود شکاری شد. بر اساس اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال، حسن صیاد خدایی مسئول انتخاب، ارتباطگیری و استخدام شهروندان غیر نظامی برای ضربه زدن به شهروندان اسرائیلی در نقاط مختلف جهان بود. منصور رسولی که قرار بود علاوه بر یک دیپلمات اسرائیلی در ترکیه، یک ژنرال ارشد آمریکایی را در آلمان و یک روزنامه‌نگار را در فرانسه ترور کند، یکی از آخرین نیروهای استخدامی صیاد خدایی بود. 24 بهمن ماه 11 سال پیش خودروی یک دیپلمات اسرائیلی در دهلی نو هدف بمب مغناطیسی 2 موتورسوار ایرانی قرار گرفت و همسر این دیپلمات و راننده‌اش به شدت زخمی شدند. 1 روز بعد در بانکوک در یک خانه تیمی پیش از اجرای عملیات علیه اهداف اسرائیلی، بخشی از مواد منفجره در خانه 3 ایرانی به نام‌های مسعود صداقت‌زاده، سعید مرادی و محمد خزایی منفجر شد و یکیشان را زخمی کرد. پلیس تایلند 2 نفرشان را گرفت. 1 نفرشان هم در مالزی دستگیر. حالا مشخص شده این 3 نفر که با کایلی مور گیلبرت، شهروند استرالیایی زندانی در ایران مبادله شد، برای سرهنگ حسن صیاد خدایی کار می‌کردند. روزنامه یدیعوت آهرونوت نوشته که او و تیم زیرمجموعه‌اش در چند عملیات ناموفق علیه اسرائیلی‌ها نقش داشتند. از تلاش برای ترور یک تاجر اسرائیلی در قبرس تا آن سوی دنیا در کلمبیا، شهروندان یهودی و اسرائیلی هدف صیاد خدایی بودند. اگرچه خدایی را جانشین یگان 840 نیروی قدس معرفی کردند، اما او مسئول اجرای عملیات بر روی زمین بود، برای یگانی که مدت هاست هدف نهادهای اطلاعاتی خارجی بوده، از جمله 2 سال پیش که یک سازمان اطلاعاتی غربی عملیاتی در مقرشان اینجا در دمشق انجام داد. جدای از ترور 2 سال پیش نفر دوم القاعده در تهران، ترور حسن صیاد خدایی اولین عملیات علیه نیروهای غیر مرتبط با برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی است. پس از ترور محسن فخریزاده، چهره برجسته برنامه هسته‌ای ایران، اتفاقی که نشان از رویکرد جدید دستگاه اطلاعاتی اسرائیل علیه جمهوری اسلامی دارد. بازجویی از محسن رسولی در داخل کشور و ترور صیاد خدایی
شکست اطلاعاتی جدید جمهوری اسلامی محسوب می شود. نظامی که تا همین چند سال پیش فرمانده ارشدش مدعی نفوذ در کاخ سفید بود، بدان در اون جایی که فکر نمی کنی ما در نزدیک شما هستیم. حالا اسرائیل را نه فقط در نزدیکی خود که بیخ گوشش می بیند. مجتبی پورمحسن، لندن.